ببینید دوستان، اینجا رو که دارید میبینید، این همین زمین کشاورزی که ما ازش گندمه برداشت کردیم و تونستیم اولین استارت زنبورداریمون رو با همین زمین شروع کنیم. یه جای ثابت واسم و بیشتر در مورد یه موضوع خاصی رو با تون صحبت بکنم. سلام دوستان، خوش اومدید این ویدیو. همونطور که دیدید و این زمینه که بهتون نشون دادم، این زمین اولین استارت من و شروع زنبورداری منه. میبینید این زمین اصلا هیچی در نمیاد و شورزاره، یعنی من از شورزار تونستم درآمد کسب کنم و تونستم زنبورداریمو شروع کنم. میخوام این سری در مورد این باهاتون صحبت بکنم که من از این زمین چه استفاده ای بردم و فعالیتم چی بود. من از اینجا تونستم، از این زمین تونستم وارد پارک علم و فناوری بشم. داستان ورودم رو به پارک علم و فناوری بهتون میخوام توضیح بدم و تو پارک علم و فناوری چه فعالیتی داشتم و شرکت دانش بنیان چی کار میکردم. خب ببینید، بذار داستان رو از اینجا بهتون شروع کنم. وقتی که من اومدم این گدومه ها رو که چیدم، شروع کردیم با داییم این زمین رو کشت کردیم. وقتی که من این کار رو انجام دادم، گفتم بهترین فرصته که من وارد پارک علم و فناوری بشم، چون من خیلی علاقه داشتم به شرکت دانش بنیانی و خودم راه اندازی کنم. قبل از اون من یه ورود دیگه هم داشتم رو پارک علم و فناوری. اونجا یه طرح برنامه نویسی بود، میخواستم یه نرم افزار اندروید درست کنم، ولی خب شکست خوردم. وقتی من این گدومه ها رو که چیدم، گفتم اینجا بهترین فرصتی که من ورود کنم به پارک علم و فناوری و اونجا استارتم رو بزنم. رفتم پارک علم و فناوری، کارهای ثبت نامش انجام بدم. کارهای ثبت نامش اینجوری بود که شما اول باید سایت ثبت نام میکردید، تیمتو معرفی میکردید و فعالیتی که میخواستید انجام بدید و میومدید توضیح میدادید و همین. من اونجا ثبت نامم انجام دادم و بعد از 2-3 هفته دیگه به هم زنگ زدن که گفتن هفته بعد پاورپوینتی رو آماده کن و بیا ارائه بده. خب من یه عکسی از اینجا گرفته بودم، ویدیو گرفته بودم، کاری که کرده بودم اینجا و کشت گیاهداری انجام داده بودم و گرفته بودم، یه پاورپوینتی آماده کردم و رفتم داخل پارک. رفتم که داخل پارک، اونجا یه سالونی بود، آقای دکتر فریدونی و همکارانش. اونجا شروع کردیم، من شروع کردم به ارائه دادم. دکتر فریدونی خیلی از من خوشش اومد و گفتش بیا داخل پارک علم و فناوری و شروع کن به کار کردم. اولین قراردادم رو بستم با پارک علم و فناوری و ورود پیدا کردم به پارک علم و فناوری دانشگاه بین‌المللی. وارد شدم، خیلی ایده داشتم. یکیش این بود که میخواستم گدومه ها رو کاشتم. اون سمت زمین رو گیاه ناخونکم کاشتم، یعنی من 2 تا گیاه دارویی کاشتم، هم ناخونک هم گدومه، و میخواستم اینا رو فراوری کنم، یعنی از این گیاهای دارویی فراوری کنم و بفروشم. بعد که وارد پارک شدم، ایده هامو به دکتر فریدونی گفتم و خیلی استقبال کرد. دکتر فریدونی خیلی خوشش اومده بود از کاری که میخواستم انجام بدم. یکیش این بود که من انجام داده بودم یه مکمل دارویی هم ساختم تو پارک علم و فناوری و ارائه دادم به دکتر فریدونی، ولی خب دکتر به هم گفتش که شما اول باید مجوز بگیرید. برای اینکه من مجوزمو بگیرم، دیدم خیلی داستان داره، خیلی پیچیده است و مجوز دارویی حالا به هم نمیدن.
خب من دل سرد شدم و نتونستم این مجوز رو بگیرم. بعد اومدم چیکار کردم؟ همین که داشتم تحقیق میکردم برای فراوری اینا و محصولات اینا که کاشته بودم، یه ویدیویی توی یوتیوب دیدم خیلی برام جالب بود. اون ویدیو چی بود؟ زهر زنبور. دیدم دارن زهر زنبور رو میگیرن و به خودم گفتم که من باید بسازم، من باید دستگاه زهر زنبور رو بسازم. خب من یکم آشنایی به مدار الکترونیکی دارم و میتونم یکم مدار اینا سرهم کنم و بتونم مدار پیاده سازی کنم. وقتی که این کار، وقتی روی مدار و ماژولایی که نیاز داشتم و روی برد آموزشی رو گذاشتم، دیدم نمیتونم جواب بگیرم، شروع کردم به کسی که پیدا کنم که برام دستگاه رو بسازم. از اون ورم داشتم تحقیق میکردم که ببینم چجوری دستگاه ساخته شده بود، چقدر ولتاژ داشت، چقدر آمپر میکشید، آمپر ورودی چقدر بود، خروجی چقدر بود و مقاومتش و چجوری کار کردنش، همه روش تحقیق کردم. و خب توی پارک علم و فناوری یه نفر رو پیدا کردم و بهش گفتم من میخوام یه دستگاهی بسازم اینجوریه با این شرایط ها. گفت میتونم برات بسازم. و دقیقا همین ماه بهمن 95 بود، دقیقا بهمن 95 بود و شروع کردیم به ساخت. طرحو بهش دادم و گفت برات میسازم، پیش پرداختم بهش دادم و شروع کردیم به ساختن و اولین طرحشو برام ارائه داد. گفتش بفرما من این طرحو برات درست کردم، ببر اینو برام امتحان کن. اومدم پیش زنبورا و امتحان کردم. بریم اون ویدیو رو هم ببینیم. خب دیدید این دستگاه رو من تقریبا سه تا کندو داشتم اون موقع، پشت بام خونه نگه داشته بودم و اصلا تو صحرا نبود. اون اومدیم امتحان کردم و دیدم نه خوبه، ولی زنبور رو به شدت کش، یعنی استوبی نداشت، دستگاه داشت کار میکرد ولی زنبور رو گفت کرده بود. به خاطر اینکه گفت کرده بود زنبور میمرد. دیدم اینجوری زنبور رو همه دونه دونه دارم میبینم. خب اسفندم، خب نباید این کار رو انجام بدیم، چون من اون موقع واقعا ناشی بودم توی زنبور داری و هیچی. دوباره رفتم تحقیق کردم ببینم چجوری قانون 13-7. خب تحقیق کردم و به اون شرکت دانش بنیانه گفتم و گفتم این دستگاهیه که تحقیق کردم، اینو میخوام. گفت اینم برات میتونم درست کنم، یه ماژول دیگه اضافه میکنم و این بهش میتونیم برنامه بدیم و زمان بدیم. درست کردیم و به ثمر نشست. این شد که من دستگاهمو تو پارک علم و فناوری ساختم. خیلی خوب بود تو پارک علم و فناوری. و بذار ویدیوی دیگه هم بهت نشون بدم و ادامه اون ویدیو رو هم بهتون بگم.
خب اون ویدیو رو دیدید، بازم تحقیقاتم رو انجام دادم و دیدم که من باید دستگاهی که میسازم داخل کندو باشه. حتی دستگاهی منم سپاه میخواست. خب من اون موقع دیدم من باید با رقیبم، شنیده بودم که سپاه هم داره دستگاهی منو میسازه توی شهر قزوین. گفتم بهترین فرصتی که برم ببینم سپاه داره چی کار میکنه، و رفتم دیدم سپاه هنوز اون چیزی که من نیاز، چیزی که مربوط به دستگاه هست و نتونسته بسازه، و دستگاه رو براش معرفی کردم، گفتم اینجوریه و حتی دستگاه رو هم سپاه میخواست. ولی من دیگه پیگیر نشدم و شرایط های دیگه پیش نیومد. شرکت منم دیگه تو سال 96، آخرای 96 هم کنسل شد. تجربه خیلی خوبی بود توی شرکت دانش بنیان. یه توصیه دارم، اگه میخوای شرکت دانش بنیانتون رو راه اندازی کنید، سعی کنید با یه ایده استارت بزنید و اون ایده رو تکمیل بکنید. مثل همون دستگاهی که من ساخته بودم، مثل اون مکمل دارویی که ساخته بودم، مثل گیاه دارویی که چش کرده بودم و ازش برداشت کردم. اینا باعث شد که من بتونم پیشرفت بکنم تو این زمینه. خیلی استقبال کردن پارک علم و فناوری از من، حتی به هم گفته بودم بیایید اینجا دفتر راه اندازی کنید و بیاید اینجا کار بکنید. خب من شرایط هایی پیش اومد و نتونستم دستگاه و شرکت خودم رو نگه دارم، نتونستم یه تیم برای خودم جمع کنم و با برنامه برم جلو. این یکی از مشکلات من بود، ولی خب سعی کردم اون تجربه از تیترم دارید میبینید، از داس تا پارک علم و فناوری، از پارک علم و فناوری تا اختراع. ببینید هیچ وقت نترسید از کار کردن، هیچ وقت نترسید از تجربه های نو. سعی کنید به هم، به خودتون، به زندگی خودتون تجربه بدید و از چیزی که توی زندگیتون هست نترسید. همین، چیز خاصی دیگه ندارم. اگه بازم پیشنهادی دارید، ویدیویی که میخواید من براتون بسازم، توی کامنت ها برام بنویسید و من براتون ویدیو رو تهیه کنم. خب ویدیوی منم همینجا به پایان میرسه و خواستم اینجا بهتون نشون بدم که از این بیابان میتونیم، از این بیابان میتونیم پول در بیاریم و کار بکنیم. هیچ وقت از کار کردن نترسید و همین، چیز خاصی دیگه نیست. نمیخوام سرتون رو درد بیارم. مرسی که تا آخر ویدیو بودید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.